اگه این قرصا رو اشتباهی مصرف کنی نه تنها کمکت نمیکنه بلکه ممکنه زندگی جنسیت رو هم نابود کنه. خیلی ها فرق بین ارکتو و ویزارسین رو نمیدونن و فقط به اسمش اعتماد میکنن. در نتیجه یا تاثیرش رو نمیبینن یا با عوارض وحشتناک اون مواجه میشن. توی این ویدیو قراره برات رو کنم که واقعا کدومش برای چه کسیه، چه تفاوت‌هایی دارن و مهمتر از همه کی نباید اونا رو استفاده کنی. پس اگه یک بار هم به مصرف این داروها فکر کردی این ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. دوستان عزیز سلام. بذارید اول از همه درباره خود مشکل صحبت کنیم. اختلال نعوذ اصلاً چیه؟ وقتی ما میگیم اختلال نعوذ یعنی فرد یا نمیتونه به نعوذ برسه یا نمیتونه اون نعوذ رو به اندازه کافی حفظ کنه. در نتیجه رابطه جنسی کامل انجام نمیشه. این مشکل اگه گهگاهی اتفاق بیفته زیاد مهم نیست، ولی اگه دائمی یا تکراری باشه تبدیل میشه به یک اختلال واقعی که میتونه رابطه رو تحت فشار قرار بده، اعتماد به نفس فرد رو نابود کنه و حتی باعث استرس، افسردگی و دوری بین زوجها بشه. حالا دلایلش چیه؟ گاهی فیزیکیه مثل دیابت، فشار خون بالا، مشکلات قلبی، چربی خون یا اختلالات هورمونی. گاهی هم این مشکل روانیه مثل استرس، افسردگی، خستگی مزمن یا حتی رابطه عاطفی سرد. گاهی هم ترکیبی از هر دو تا مشکل میتونه باشه و اینجاست که داروهای مثل ارکتو و ویزارسین وارد عمل میشن تا به بدن کمک کنن دوباره عملکرد جنسی طبیعی تری رو داشته باشه. حالا بیاید دقیق تر این داروها رو بشناسیم. ولی دوستان عزیز لطفاً قبل از دیدن ادامه ویدیو برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و توی کامنت ها برام بنویسید شما تا حالا از این داروها استفاده کردید یا نه. این داروها یه ماده مشترک دارن به اسم سیلدنافیل، یعنی همون ترکیبی که توی ویاگرا هم داره استفاده میشه. این ماده با افزایش جریان خون به آلت تناسلی باعث میشه نعوذ بهتر، قوی‌تر و پایدارتر باشه. اما داستان فقط همین نیست. ویزارسین بیشتر تمرکزش روی بهبود نعوذه. حالا شما اگه فقط مشکل نعوذ داری و میخوای رابطت با کیفیت تر بشه، ویزارسین میتونه گزینه خوبی برای شما باشه. اما اگه علاوه بر مشکل نعوذ از زودانزالی هم داری رنج میبری، بهتره بری سراغ داروهای مثل ارکتو. چرا؟ چون ترکیب‌های جانبی که توی ارکتو وجود داره کمک میکنه تا انزال دیرتر اتفاق بیفته بدون اینکه نیاز باشه داروی مخصوص تأخیری رو استفاده کنید. حالا نحوه مصرف این داروها چطوره؟ هر دو دارو باید حدود نیم ساعت تا 1 ساعت قبل از رابطه استفاده بشه. سعی کنید با معده خالی اون استفاده نکنید چون باعث ایجاد رفلاکس میشه. مدت اثرشون هم بین 4 تا 6 ساعت هست. ولی یادت باشه هیچ کدومشون بدون تحریک جنسی کار نمیکنن. یعنی نباید منتظر باشی بعد از خوردن این داروها معجزه بشه. این داروها فقط موقع تحریک بهت کمک میکنن که شما بتونید بهتر عمل کنید. حالا بریم سراغ یک بخش مهم. عوارض این داروها چیه؟ ببینید این داروها کاملا بی خطر نیستن، مخصوصا شما اگه بدون مشورت پزشک بیاید اونو استفاده کنید. از عوارض معمول این داروها هم میتونیم به سردرد، سرخی صورت، تپش قلب، سوء هاضمه و گرفتگی بینی اشاره کرد. بعضیا هم ممکنه تاری دید یا حساسیت به نور هم داشته باشن، ولی در موارد نادری تأکید میکنم که در موارد نادری ممکنه مشکلاتی مثل درد قفسه سینه، کاهش ناگهانی شنوایی یا بینایی یا نعوذ طولانی و دردناک هم اتفاق بیفته که در این صورت شما باید فوراً به پزشک مراجعه کنید. عزیزان شما تا حالا کدوم یک از این داروها را استفاده کردید و کدوم یک از این عوارض را تجربه کردید؟ لطفاً اونو توی کامنت ها برام بنویسید. حالا یک سوال رایج: آیا میتونیم این دوتا دارو رو با هم دیگه بخوریم یا نه؟ جواب قطعی نه هست. چرا؟ چون ترکیب این دوتا دارو با هم دیگه میتونه باعث افت شدید فشار خون بشه که اصلا هم شوخی بردار نیست. پس سعی کنید با داروها بازی نکنید. خب حالا اگه بخوام خلاصه کنم، ویزارسین برای کسانیه که تمرکزشون فقط روی بهبود نعوذه. ارکتو برای کسانیه که هم مشکل نعوذ دارن و هم میخوان انزال دیرتر اتفاق بیفته. اما شما همیشه سعی کنید قبل از استفاده از هر دارویی با پزشکتون مشورت کنید، چون انتخاب دارو باید متناسب با شرایط جسمی، روانی و داروهایی باشه که شما دارید مورد استفاده قرار میدید.
ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگه این اطلاعات براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنید و اونو با دوستاتون به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.